بچه میرسم اینجاست. اومدم این خونه که ساختم بهتون نشون بدم و این خونه منه که اصلا الگویت منه که من درست کردم. حالا محمدم قرار درست کنه و ببینیم واسه کدوم ما، من یا محمد، خونه همون بهتره. و این هنوز خونه منه و هیچ چیز دیگه ای نذاشتم. الان مثلا میخوایم اینو ببینیم. تو اینجا چی کار میکنی؟ حالا با این بنده خدا کاری نداشته باشیم. این سقوی فرش منه. بعد این از این، بعد این منبع منه. سر هر وقت چونی کردم از این بتونم چی کنم. بعد اینجا استخره، اونجا باغه، مثلا باغه دیگه. بعد اینجا میریم توی خونه رو ببینیم. توی خونه اینطوریه. اینم اینجا میبینید، اینم پشت اینجا مزرعه، اینجا مایرن گلام. بچه این از خونه من بود. خدا نگهدار.